با سلام به بینندگان عزیز، من محمود احمدی هستم. برای بیش از یک ماه مردم در سراسر ایران، زن، مرد، جوان، کارگر، پیر شعار میدن نه به فقر، نه به ستم، نه به دیکتاتوری، نه به استثمار و شعار میدن جمهوری اسلامی سرنگون سرنگون، اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تمومه ماجرا. ماشین سرکوب رژیم اسلامی کماکان وحشیانه مردم رو سرکوب میکنه. طبق اخبارهایی که منتشر شده تا الان بیش از 4000 نفر از اعتراض کنندگان دستگیر شدن و تاکنون بیش از 5 نفر در زندانها جان باختن. این مطابق اخباری است که تاکنون منتشر شده. از طرف دیگه روز پنجشنبه 11 ژانویه شاهرودی قاضی مرگ با همکاری دولت آلمان به ایران فراری می شود. کمپین برای محاکمه هاشمی شاهرودی به یک واقعه مهم سیاسی در ایران و آلمان و دنیا بدل میشه و قربانیان این حکومت جنایتکار بر علیه این رژیم اعلام جرم میکنن. این کمپین اعلام میکنه که مخالفین رژیم اجازه نخواهند داد که سران جنایتکار رژیم اسلامی در کشورهای خارج مشغول گشت و گذار باشند و محیط امنی خارج از کشور برای سران جمهوری اسلامی بدل بشه. در برنامه امروز گفتگو ما با شعله پاکروان، یکی از دادخواهان این رژیم، کسی که عزیزش رو توسط این رژیم از دست داد، کسی که مادری که همانند مادران دیگه مثل مادر ستار بهشتی، مثل مادر مصطفی کریم بیگی، مثل مادر فرزاد کمانگر عزیزشون توسط این رژیم از اونها گرفته شد، با شعله پاکروان خواهیم بود و در ارتباط با کمپین بر علیه شاهرودی و اینکه جنبش دادخواهی در ارتباط با جنایاتی که این رژیم صورت داده چه کار داره میکنه و اینکه الان وضعیت در ایران به چه شکله با شعله پاکروان خواهیم بود. با سلام به شما شعله پاکروان و با تشکر از اینکه وقتتون رو در اختیار برنامه امروز گفتگو قرار دادیم. من سلام میکنم خدمت شما، همکارانتون و بینندگان عزیز این برنامه. ممنونم از فرصتی که بهم دادین. خواهش میکنم. شعله گرامی، شما به عنوان کسی که عزیز تو، نه تنها عزیز شما، عزیز مردم در واقع ریحانه بدل شده بوده، از دست دادین و زمانی که مطلع شدین شاهرودی که حتی روزنامه‌های آلمان و میدیا از اون به عنوان قاضی و دادستان مرگ نام بردن، در آلمان اومده، احساستون چی بود؟ شاهرودی 3000 نفر رو کشته، حکم اعدام 3000 نفر رو امضا کرده. یکی از اونها فرزند من بود، ریحانه عزیز من بود که 2 نامه مستقیم برای شاهرودی نوشت بدون جواب. مسلمه که از یعنی هر مادری اینجوریه که عزیزش رو کسی بکشه، حکومت، حالا هر کسی، واقعا نمیخواد سر به تنش باشه. من اینو واقعا دارم از صمیم دلم میگم، نمیخوام سر به تن نه شاهرودی باشه نه هیچ کدوم همکاران و همدستانش که این همه جنایت مرتکب شدن. وقتی که اومده بود من خبر شدم که اینجا توی بیمارستانی در آلمان برای خودش لبخند داره میزنه و این عکس با لبخندش با اون لباس سبزش منتشر شد، واقعا هرسم گرفت که بچه من 3 سال و نیم زیر خاک داره میپوسه و این آقا توی پیریش برای خودش پا شده اومده در بهترین بیمارستان دنیا داره تلاش میکنه که بیشتر زنده بمونه تا جوانای بیشتری رو بکشه. برای همین وقتی خبر شدم که کمپینی تشکیل شده برای دستگیریش، از ته دلم خوشحال شدم و تقریبا جز فعالین این کمپین بودم. متاسفم از این که فرار کرد، ولی فکر نکنه این تا ابده. شاهرودی و بقیه همدستانش بالاخره به دست مردم ایران میافتن، دستگیر میشن، محاکمه میشن و 100% مجازات خواهند شد. خب شعله پاکروان، شما اشاره کردین که ریحانه 2 نامه به شاهرودی نوشته بود و هیچ پاسخی هم به اون نامه ها
نگرفت. در ارتباط با این نامه‌ها میتونین توضیح بدین برامون؟ بله، ریحانه 2 نامه که نوشته بود که یکی از نامه‌ها ترجمه شد در اختیار مقامات و این روزنامه نگارایی که در اون کنفرانس بودن قرار گرفت. یکی از همون نامه‌ای که 8 ماه بعد از دستگیریش به شاهرودی نوشته بود، یه نامه 2-3 صفحه‌ای بود که در اون توضیح میده که چه اتفاقی براش افتاده، شرح حادثه رو میده و اینکه اشاره میکنه به اینکه الان دستای من میلرزه، موهام سفید شده، ولی الان در همین لحظه من نگران چیز دیگه ای هستم، چون که بازپرس من یه پاکت با مهر محرمانه رو نشونم داده و گفته که تو رو باید تحویل بازجویان وزارت اطلاعات بدیم دوباره، چون که اونا بلدن از تو حرف بکشن. ازش میپرسه و میگه که چرا بعد از 8 ماه با اینکه وارد دومین 4 ماه دستگیری شدم من و بازداشت شدم، چرا هنوز پرونده به دست وکیلم داده نشده و محرومم از داشتن وکیل، و اینکه آیا این رسم شماست که برخلاف قانونی که نوشتین تفسیر به نفع متهم نمی کنید از هیچ چیزی؟ مگر قرار نیست وقتی که کیفرخواست رو بازپرس بر علیه من نوشته پرونده در اختیار وکیلم قرار بگیره؟ و بعد میگه که من در شرایطی هستم که ناتوانی غریبی دارم و شما با حسن نظر به پرونده من یک بار دیگه نگاه کنید. ازش میخواد که پرونده رو به وکیلش یعنی دستور بده که پرونده به دست وکیلش بره، و اینکه ازش میپرسه یک پرسش خیلی خوشخیالانه است. یادمون باشه ریحانه اونجا 20 سالشه که این سوال رو میکنه. میگه که میشه من با وثیقه برم خونم که پیش پدر و مادرم باشم تا موقع دادگاه، و هرگز هم جوابی نمیگیره. نامه دومش ریحانه 1-2 سال بعدش مینویسه که در اون نامه یه کمی دیگه انگار قانون رو خونده، یه کمی اصلا با یه دید دیگه ای نگاه میکنه. توی اون نامه میاد از طریق برهانهایی که وجود داره برای اثبات یک جرم درباره مسئله خودش مطرح میکنه و میگه که در اینجا جز از طریق برهان خلف شما نمیتونین به هیچ نتیجه برسین. از طریق برهان خلف اثبات میکنه که من هیچ انگیزه‌ای به جز دفاع از خودم نداشتم در ارتباط با سربندی که کشته شده. ولی چه حاصل، چه جوابی گرفت؟ هیچی، جز اینکه آقای شاهرودی ریحانه رو 2 ماه انفرادی انداخت، دستور شکنجهش رو داد. همه اینها در زمانی بود که آقای شاهرودی رئیس قوه قضاییه بود. پشت ریحانه تماما جای زخم بود. بعد از 7 سال و 4 ماه خط کبود و سیاه جای ردای شلاق بود روی شونه ها و بدنش، جای اون وسیله شکنجهشون که پروانه حاجیلو شاهد زنده که الان در سوئد هستش شاهد بوده زمانی که این زخمای روی تن ریحانه رو که با یک چیزی شبیه خطکش که نوکش چیزی شبیه میخ بوده میزدن به بدن ریحانه. نقطه های خونالود روی تمام بدن ریحانه بوده توی اون دوران انفرادیش. ریحانه تا روز آخر عمرش که من دیدمش و ازش به طور خاص خواستم جورابشو دراره که من بالاخره پاهاشو ببینم، به من نشون نداد. در تمام این مدت 7 سال ما هر بار ملاقات داشتیم جوراب ضخیم پاش بود و ناخن پاشو من هرگز ندیدم، ولی خودش در دلنوشته‌هاش نوشته که چه بلایی، چطور یک خانم مأمور در ابتدا و بعد مأمورین شکنجهگرش به قول ریحانه از خجالت ناخنهاش در اومدن. اینها همه در زمان
آقای شاهرودی بود. انفرادی هایی که افتاد، شکنجه هایی که شد، مهندسی پرونده که شد، قاضی اول که در 2 جلسه دادگاه دقیقاً در این باره صحبت کرد که یعنی اصلا توپید به خانواده سربندی، به جلال سربندی توپید که این دختر از خودش دفاع کرده، اما قاضی رو برداشتن، قاضی جدید همین حسن تردست شعبده باز رو آوردن. اون مهندسی پرونده که دیگه همه عالم و آدم در جریانش هستن قرار انجام داد. آقای شاهرودی حکم مرگ ریحانه رم امضا کرد، اما اجراشو به دست لاری جانی سپرد. بله. خب شما یکی از کسایی بودین که در کنفرانس مطبوعاتی که برگزار شد در ارتباط با باز شدن پرونده برای شاهرودی و مطرح کردن جنایاتی که شاهرودی صورت داده، یکی از شاکیان خصوصی شاهرودی بودین. اهمیت شرکت شما در این کنفرانس برای شما چی بود؟ به هر حال من که مثل خیلی از مادران داغدار و پدرانی که عزیزانشون رو در این سالیان از دست دادن دنبال دادخواهی بچم هستم. فقط من نبودم، کسان دیگری هم در اون جلسه بودن. البته کسانی بودن که حتی بعد از دوران شاهرودی شکنجه شده بودن. یک آقای اونجا اومد که در سال 89 اصلا چیزایی گفت که من گریم گرفت و واقعا گریه افتادم وقتی که داشت تعریف میکرد این جوان که چه بلاهایی سرش آوردن توی زندانها. من نتونستم تحمل کنم، همش فکر میکردم که ای وای، اون کسی که اینو شکنجه داده بچه منم شکنجه داده، اون کسی که بچه من و اینو شکنجه داده داره الان بچه های مردم رو شکنجه میده. ببینید دادخواهی چیزی نیست که با گذشت زمان فراموش بشه. یعنی ممکنه که مثلا بچه من اینجوری کشته شد از یاد خیلی از مردم بره ولی از یاد من نمیره. بچه اون یکی کشته شده از یاد من ممکنه بره ولی از یاد مادرش نمیره. و ما هممون تا زمانی که زنده ایم دادخواهی خاصیتش اینه که با تغییر شرایط، با تغییر اوضاع، با گذشت زمان خاموش نمیشه، هیچ وقت فراموش نمیشه تا این مادرها زنده هستند. و بلکه بعد از مرگ مادرها، چون خیلی از مادرای دهه 60 دادخواه دهه 60 الان زنده نیستن و کسان دیگری به جاشون بلند شدن و اقامه دعوا دارن میکنن. خواهرها و برادرایی هستن که میان درباره خواهر برادرای اعدام شدهشون اقامه دعوا میکنن. این دادخواهی تا ابد گریبان جمهوری اسلامی رو میگیره. چرا؟ چون که بین این خانواده ها و حکومت دریای خونه. هیچ کس نمیتونه پا روی خون بچهش بذاره. ممکنه که یکی مثلا مثل یه ویدیویی من دیشب دیدم از پدر یکی از کشته شدگان اعتراضات اخیر که کاملا روشن و مشخص بود که داره از روی چیزی میخونه، مشخص بود که تحت فشار این ویدیو رو دارن ازش میگیرن. اما همین آقا صبر کنید ببینید 2 سال دیگه چه میکنه. آیا اصلا امکان داره که پدر یا مادری جوان رعناشو بکشن و بیاد بگه که نه اشکال نداره خوب کردین کشتینش، یا اینکه ساکت بشه؟ اصلا اینطوری نیست. فقط صدای بعضیا بلندتره، به گوش مردم میرسه، به مدیاها ممکنه دسترسی داشته باشن، بعضی خانواده ها دسترسیشون کمتره و ما فکر میکنیم اینا خاموشن، در حالی که خاموش نیستن. اینا شعله های آتیشی هستن که توی خونه هان قلباشون پر از اصلا آتیش داره زبانه میکشه. هر کدوم این قاتلین به دست این خانواده ها بیفتن فکر میکنیم که چی در انتظارشونه. همشون فریاد میزنن سرشون، همشون دادخواهن و میگن به چه حقی تو بچه ما رو کشتی؟ حالا کشتی کجا دفنش کردی؟ امکان نداره. شاهرودی یک نشانه بود. ببینید شاهرودی اومد و فرار کرد با اون وضع نزار. به نظر من سمبل کلیت حاکمیت جمهوری اسلامی همین فرار شاهرودی بود.
مردی که به عنوان با یک پست و مقام وارد آلمان شد، با کبکبه و دبدبه وارد آلمان شد، اما رو ویلچر، در حالی که صورتشو پوشونده بود، دور و بریاش با چتر صورتشو گرفته بودن که مبادا شناسایی بشه به دست مردم و مبادا آسیبی بهش برسه، به حال زار و نزار با مریضی درمان نشده با خفت و خواری برگشت به ایران. این دیگه فقط شاهرودی نیست، هر کدوم از مسئولین و مقامات، هر کدوم از مأمورین، حتی کسانی که دستشون به خون مردم آلوده است، هر جای دنیا برن بالاخره 4 نفر هستن که دادخواه باشن و برن گریبانشون رو بگیرن و رها نکنن. بالاخره این دادگاه ها تشکیل خواهد شد و بالاخره تک تک این افراد محاکمه میشن. اینا باید بشینن شب و روز دعا کنن که بمیرن، قبل از تشکیل این دادگاه ها بمیرن که رسوایی بیش از حد و عذاب وجدانی که مردم بهشون تحمیل خواهند کرد، بهشون بار خواهند کرد، بیشتر عذابشون نده. آرزوی مرگ باید بکنن. شعله پاکروان، شما در صحبتاتون اشاره کردین که شاهرودی در واقع فقط یک مهره بود از بقیه سران جنایتکار جمهوری اسلامی که اونم با خفت مجبور شد که معالجه‌اش رو در واقع با تمام بذاره و بره ایران. سوالی که الان مطرحه این که ما با دستگیری‌های وسیع توی ایران به دنبال اعتراضات انقلابی که برای سرنگونی رژیم در جریان بود روبرو هستیم و طبق آمارایی که منتشر شده بیش از 4000 نفر، این آماری است که تا الان منتشر شده، دستگیر شدن و عده‌ای هم زیر شکنجه کشته شدن تحت عنوانی که گویا این آدما خودکشی کردن، که معلومه که طبیعتاً تحت زیر شکنجه کشته شدن. الان مردم نگرانن که کهریزک دیگری اتفاق نیفته و مردم نگرانن که جانیان اسلامی کهریزک دیگری رو به وجود نیارن. راجع به این مسئله اگه اطلاعاتی هست خواهش میکنم که بفرمایید بگید. به نظر من کهریزک دوم تولید شده، نباید بگیم نگرانیم که مبادا تولید بشه. کهریزک دوم تولید شده. کهریزک سال 88 به اصطلاح اجسادشون مشخص بود، دادخواهانی داشتن، دادگاهی دربارشون تشکیل شد، کهریزک بسته شد و یه شعبه داشت، فقط کهریزک تهران بود. اما الان کهریزک دوم بسیار مخوفتر و مهیبتره. چرا؟ چون اولا وسعت گرفته و تقریبا در سراسر ایرانه. دوما زیر بار به اصطلاح اجساد نمیرن، اجساد رو دارن رها میکنن، در رودخانه کارون رها کردن، در بیابانهای اطراف چند شهر رها کردن. بسیاری از خانواده ها وقتی که بچه هاشون بازداشت شدن تلفن زدن یا مطلع شدن خانواده ها که بچه هاشون بازداشتن، بعد که مراجعه کردن به زندان، مثلا بعد از 2-3 روز که مامورا میگفتن که بله اینجا بازداشته، بعد از چند روز گفتن که نه، اسم پسرتون اشتباهی رفته توی لیست بازداشتی ها، تو لیست مفقودی هاست. یعنی امکان داره که تعدادی از اینها کشتنشون و هرگز زیر بارش هم نخواهند رفت. به عبارتی سعید زینالی در ابعاد وسیع‌تری تولید شد. مادران بیشتری مثل اکرم نقابی باید کفش و کلاه آهنین بپوشن و بگردن دنبال بچهشون. من میخوام اینجا اگر وقت داریم و اجازه بدیم یک لیست تهیه شده درباره این جوانایی که زندانی شدن و خبری ازشون نیست. شما فرمودین 4000 نفر دستگیر شدن، ما باید 4000 تا اسم داشته باشیم، وگرنه تعداد زیادیشون رو قطعا در این کهریزک از بین میبرن و زیر بار هم نخواهند رفت. مردم باید توی آشناهاشون، فامیلاشون، دوستاشون، همسایه هاشون بگردن، افرادی که ناپدید شدن، افرادی که بازداشت شدن اطلاع بدن، عکس بدن ازشون، مشخصات بدن، اسماشون رو بدن تا مشخص باشه کیا آزاد شدن، یعنی در واقع قوه قضاییه آزادشون کرده، کیا رو جسداشون رو تحویل دادن و این وسط کیا هستن که مفقودی هستن.
آرش محمدی فرزند بهزاد 24 ساله 13 دی 96 جلوی بیمارستان مدنی کرج دستگیر شده، به اطلاعات منتقل شده، تلفنی میزنه به خانوادهش و میگه که زیر شکنجه است، زجه میزده، ولی 4 روز که امروز میشه 5 روزه خانوادهش هیچ خبری ازش ندارن، نه دادسرا نه دادگاه قبول نکردن و گفتن که ما هیچ اطلاعی نداریم. ابراهیم دودانگر رو داریم که 8 دی در گوهردشت کرج دستگیر شده، بازم هیچ اطلاعی ازش نداریم. مهدی توپچی رو خبری ازش نداریم. کیانوش زندی رو دیگه دیروز خبر کشته شدنش رو به خانوادش دادن در سنندج، جنازش رو تحویل ندادن و فقط اجازه دادن که 1 روز مراسم چی بهش میگن، مراسم سوگواری تشکیل بدن. من از این میترسم که این دهه 60 یواش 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 اینا بگن حق گریه کردن هم خانواده ها ندارن. فرشید تاجمیری رو داریم، دانشجوی دانشکده فنی همدان که از 8 دی ماه بازداشته و هیچ خبری ازش نیست. علی پولادی روز شنبه 23 دی به خانوادهش اطلاع دادن که فرزندشون بازداشته و بعد بهشون خبر میدن که بیاین بازداشتگاهش چالوس چون فوت کرده و بیاین جسدش رو تحویل بگیرین. ستار زارعی معلم ساکن خمینی شهر رو داریم که در زندان دستگرد اصفهان بوده ولی الان ازش خبری نیست. سارو قهرمانی هم که مشخص شد که فقط در خاکسپاریش پدر و مادرش به تنهایی حق حضور داشتن و اون فشاری که به خانوادهش هست. میثم شریف دانشجوی دانشگاه تبریز از وزارت اطلاعات رفته زندان مرکزی تبریز، بردنش زندان مرکزی تبریز و باز هیچ خبری ازش نیست. ما وحید حیدری، محسن عادلی، سینا قنبری و آریا روزبهی رو داشتیم که جسداشون رو دادن. دیدیم که سینا قنبری رو گفتن که با کیسه زباله توی توالت خودش رو دار زده. گذشته از این که در زندان‌های مخوف ایران هرگز بهداشت در این حد رعایت نمیشه که توی توالتاشون سطل بذارن و کیسه زباله، ولی بازم این سوال پیش میاد که یک کیسه زباله که مال سطل توی توالته این از چه جنسی بوده که تونسته یه جوون که معترض بوده، با انرژی بوده، سالم بوده که رفته تو خیابونا دستگیر شده بتونه خودشو با اون کیسه زباله دار بزنه. من اینجا میخوام آفرین بگم به مادر سینا که فریاد دادخواهیش رو با نوشتن اون نامه که حتما شما و مخاطبین در جریان هستین نشون داد و اعلام کرد که هیچ کس حق نداره با خون پسر من معامله بکنه. مادر سینا هم مثل همه مادران دیگه خط خودش رو مشخص کرد که بین من و حکومت دریای خونه، دریایی که بچه من قطره ای از اون دریاست. آریا روزبهی هم که جسدش رو توی رودخونه کارون انداختن، وحید حیدری رو گفتن در زندان عراق خودکشی کرده، محسن عادلی رو گفتن خودکشی کرده. من نمیدونم تو زندانای ما چه بلایی به سر بازداشتیامون آوردن که اینجوری دارن تون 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 خودکشی میکنن. چه اتفاقی میفته؟ خودکشی کردن یعنی به یک درجه از افسردگی برسی تا راضی بشی خودتو بکشی. جوانی که تا دیروز معترض بوده، دنبال حق و حقوقی بوده، در خیابونها اعتراض کرده، تظاهرات کرده، چی میشه که بعد از 2 روز که بازداشت میشه خودکشی میکنه؟ اینو بر فرض این میگم که اینا راست بگن و بله خودکشی کردن. شما چه بلایی سر بچهای ما آوردین که خودکشی کنن؟ بهنام نوری رو داریم، 32 ساله گیلانی که در تالش وزارت اطلاعات از خونه میاد میبرش و دستگیر میشه و خبری ازش نیست. من بازم دارم هشدار میدم که تحریزک دوم بسیار مخوفتر تشکیل شده. حتی یک نوجوان 13 ساله به نام حیدر حلیچی فرزند محمد از اهالی شکاره توی بازداشت شده ها بوده که باز خانواده او هم خبری ازش ندارن. مردم ایران اگر حواستون نباشه فردا نوبت بقیه است.
اگر حمایت نکنید از خانواده های بازداشتی های وقایع اخیر، 2 سال دیگه، سال دیگه، 6 ماه دیگه نوبت فرزندان شماست. این هشدار رو جدی بگیرید و اینکه باید همه مردم ایران از این خانواده ها حمایت کنند و همشون یک جا و یک صدا بپرسن بچه‌های ما توی زندانن، تکلیفشون چیه، اسامیشون چیه، سرنوشتشون چیه، آزادشون کنید، اینا هیچ گناهی نداشتن. این باید تبدیل به یک خواست ملی بشه برای هممون. شعله پاکروان گرامی، با تشکر بسیار زیاد از شما که وقتتون رو در اختیار برنامه امروز گفتگو قرار دادین. همینجا هم من جا داره از همه خانواده‌ها و همه کسایی که عزیزانشون ناپدید شدن، عزیزانشون در زندان‌ها به سر میبرن، ازشون میخوایم که با ما تماس بگیرن، با کانال جدید تماس بگیرن و اجازه ندیم که این جنایات و شکنجه‌ها بی سر و صدا اتفاق بیفته و جان عزیزانمان توسط این رژیم جنایتکار گرفته بشه. صدای اعتراض مردم دربند، صدای اعتراض مردمی که برای آزادی، برای برابری، برای مبارزه بر علیه فقر و دیکتاتوری در خیابانها بودن و به رژیم اسلامی گفتن نه باشین. با تشکر بسیار زیاد از شما شعله پاکروان و با آرزوی موفقیت برای شما. خیلی ممنونم. بینندگان عزیز، به پایان برنامه امروز میرسیم. من محمود احمدی در کنار همکارم سحر تیام براتون شبها و روزهای خوبی رو آرزو داریم. شب و روزتون خوش.